امروز میخوایم ساخت سر پاپت از نوع مگنتیش رو یاد بگیریم. اول از همه باید طرح سر رو روی یک بالسای مکعبی بکشیم. میتونیم طرح اون رو از زوایای مختلف روی بالسا بکشیم تا تراشیدنش راحت تر بشه. بعد هم خیلی آروم از گوشه ها شروع میکنیم بالسا رو ریز ریز تراش میدیم. اگر حجم بالسامون کمه میتونیم تا قبل از کروی کردنش یه تیکه بالسا با ضخامت مد نظرمون بهش اضافه کنیم و بعد دوباره شروع میکنیم به تراشیدن تا به یه حجم کروی شکل برسیم، درست مثل سر. وقتی به اون شکل مد نظر رسیدیم حالا وقت سنباده زدنه. سنباده رو از عدد کوچکتر که زبرتره شروع میکنیم تا عدد بزرگترش که نرمتره تا یه سطح صاف و صیقلی داشته باشیم. حالا وقت گود کردن جای چشم‌ها و جای گردنه. اول اونها رو علامت میزنیم، بعد با یه مته نازک گودی اولیه رو در میاریم. برای سوراخ کردن جای گردن باید مته رو جوری قرار بدیم که انگار مته‌مون گردن کاراکترمونه و همینطوری صاف باید اون رو سوراخ کنیم. بعد هم گودی ها رو تا اندازه‌ای که مد نظرمونه بزرگشون میکنیم. میتونیم برای نرم کردنشون هم از سنباده استفاده کنیم. وقتی سنباده زدنمون تموم شد محدوده مو رو مشخص میکنیم. اگر میخوایم موهای پاپتمون قابل انیمیت باشه باید جای موها رو روی سر مشخص کنیم. اگر هم میخواید موی ثابت یا خمیری براش بسازید میتونید توی ویدیوی موی خمیری آموزشش رو نگاه کنید. مهمه که قبل از مشخص کردن جای موها استایل و مدل موی کاراکترمون رو بدونیم و بر اساس اون جای رشته های مو رو مشخص کنیم. من میخوام که کاراکترم موی دم اسبی داشته باشه. بنابراین اولین نقطه رو نقطه اتصال دم اسبی در نظر میگیرم. نقطه های دایره بعدی رو در وسط دو نقطه قبلی میذارم تا موها همدیگر رو پوشش بدن و بقیه نقطه ها رو حول محور نقطه اصلی میذارم. بعد هم جای گوش ها رو مشخص میکنیم. بالا و پایین خط گوش رو یه سوراخ کوچک ایجاد میکنیم. میتونیم با استفاده از سیم شکل گوش رو روی سر درست کنیم تا موقعی که میخوایم با خمیر گوش رو درست کنیم کارمون راحت تر شده باشه که البته میتونید این کار رو هم نکنید. من تمام جای موها رو روی سر علامت زدم. مته رو طبق نحوه قرارگیری موها روی سر قرار میدم و جاش رو سوراخ میکنم. جای گودی چشم ها باید اونقدری باشه که ساچممون به راحتی داخلش قرار بگیره و حتی فضای اضافی هم داشته باشه. سر کاراکتر من تا اینجا درست شده. من با یه تیکه چوب بالسای کوچیک هم براش بینی درست کردم که البته میتونید این کار رو هم انجام ندید. از اونجایی که قرار دهن و ابروی کاراکتر مگنتی باشه ما باید زیر جایی که دهن و ابرو قرار میگیره رو براده آهن بذاریم. من یه ورق آهن داشتم که خودم اونها رو ریز ریز برش دادم. قسمت ابرو و دهن رو چسب 1 2 3 میزنیم و کامل با براده آهن میپوشونیم و خوب محکمش میکنیم.
حالا وقت شکل دادن با خمیر به سر کاراکترمونه. هم میتونید از خمیر میلپوکس استفاده کنید، هم از خمیر هوا خشک. برای خمیر هوا خشک به بافتش دقت کنید که یه بافت نرم و یک دست داشته باشه. اول از همه سر کاراکترمون رو کامل خیس میکنیم تا خمیر بهتر بهش بچسبه. خمیر میلپوکس چون سریع خشک میشه، پس زمان کمتری داریم برای شکل دادن به سر. ولی خمیر هوا خشک دیرتر خشک میشه و کار باهاش راحت تره، چون نرمتره و بهتر شکل میگیره. وقتی یه شکل اولیه‌ای به سر دادیم، چشم‌ها رو داخل گودی قرار میدیم. اما نکته مهم اینه که قبل از قرار دادن چشم‌ها داخل گودی، حتماً باید با وازلین کاملاً چربش کنیم تا بعد از خشک شدن خمیر بهش نچسبه و بتونیم راحت حرکتش بدیم. خمیر هوا خشک چون بر پایه آبه، وقتی خشک بشه حجمش کمتر میشه. پس بهتره که جای چشم براش کمی تنگ باشه تا وقتی خشک شد لق نزنه. ولی برای خمیر میلپوکس بهتره جای چشم راحت و آزاد باشه تا وقتی خشک شد حرکت چشم سفت و سخت نباشه. اگر هم میخواید بعداً برای کاراکترتون پلک درست کنید، بهتره که چشمش گرد و بدون حالت بمونه. وقتی به چشم حالت میدید، پلک درست کردن براش آسون نیست. وقتی چشم رو سر جاش گذاشتیم، بقیه صورت رو درست میکنیم. آخر سر هم بهش جزئیات میدیم. با کاتر محدوده سر رو تمیز میکنیم. در آخر چشم رو دوباره چک میکنیم و سر کاراکترمون رو میذاریم کنار تا خشک بشه. وقتی سر خشک شد، نوبت سنباده زدنه. سری که با خمیر هوا خشک درست کردیم رو باید خیلی آروم بهش سنباده بزنیم، چون شکننده است. میتونیم برای راحت تر سنباده زدن هم از آب استفاده کنیم. ولی سری که با میلپوکس درست کردیم رو باید محکم سنباده بزنیم، چون خمیر میلپوکس حسابی سخته و به راحتی هم سنباده نمیخوره.
بعد از سنباده زدن هم وقت رنگ کردن صورته. قبل از اینکه صورت رو رنگ کنید بهتره به چشم‌ها وازلین بزنید تا رنگی نشن. برای رنگ کردن صورت میتونید از رنگ آکریلیک یا رنگ روغن استفاده کنید. در آخر هم با رنگ جزئیات رو بهش اضافه کنید. اینم از ساخت سر پاپت به روش مگنتی.